امروز میخوایم با هم یه آش فوق‌العاده خوشمزه و مقوی درست کنیم به اسم آش دوینه، مخصوص کردستانی های عزیز. خب حالا بریم سر گاز برای درست کردن این آش خوشمزه. اول از همه باید بلغور گندم رو بذاریم با دوغ بپزه. حتما بلغور رو از شب قبل خیس کنید که خیلی زودتر میپزه و وقت زیادی نمیخواد صرف درست کردنش کنید. بعد اضافه کردن دوغ به بلغور گندم باید مدام هم بزنید که دوغ نبره. حتما از دوغ محلی استفاده کنید که طعمش فوق‌العاده میشه. بعد از اینکه دوغ به جوش اومد نخود پخته شده رو اضافه کنید. نمک آش رو توی همین مرحله اضافه کنید تا به راحتی به آش مزه بده. من اینجا یه هم زدم و در قابلمه رو نیمه باز گذاشتم که آش سر نره. حتما شعله متوسط باشه که گندم لعاب بندازه. تنها ادویه این آش فلفل سیاهه. من فلفل سیاه رو اضافه کردم و یه هم زدم تا داخل آش پخش بشه. این آش نه احتیاج به پیاز داغ داره نه به سبزی خاصی. دوباره نیم ساعت با شعله ملایم اجازه بدید که آش جا بیفته. یه مقدار بذارید آش رقیق باشه چون بعد سرد شدن سفت میشه. اینم شد نتیجه، یه آش ساده، فوری و خوشمزه که برای روزای سرد حسابی میچسبه و حال دل آدم رو جا میاره. آش دوینه رو فقط با کره محلی سرو میکنن. من به دلخواه نعنا داغ ریختم روش. مطمئنم یک بار امتحان کنید میره توی لیست آش‌هایی که دوست دارین. آش دوینه معمولاً برای عصرونه و دور همی درست میشه. بعضیا هم به عنوان وعده غذایی میل میکنن. تو کامنت ها برامون بنویسید معروف ترین آش شهر شما چیه و با چی درست میشه. دوستان عزیزم، ویدیو هنوز تموم نشد و میخوام این بار یه آش ساده تر از این بهتون نشون بدم. پس با من همراه باشید. بریم سراغ دستور دوم که از اینم ساده تره. بازم یه آش ساده و بی دردسر که ما به عنوان میان وعده و عصرونه میل میکنیم. اول بلغور گندم رو با آب میذاریم بپزه. تا آش هنوز رقیقه نمک رو اضافه کردم و هم زدم که داخل آش پخش بشه. در قابلمه رو بذارید و اجازه بدید نیم ساعت با شعله نسبتاً ملایم بپزه و گندم لعاب بده. بریم سراغ آماده کردن پیاز که طعم دهنده اصلی آشمون هست. من از 2 عدد پیاز درشت استفاده کردم. پیازها رو خلالی نازک برش بزنید. داخل تاب روغن ریختم و پیازها رو تفت دادم تا سبک و طلایی بشن. اگه این ویدیو رو دوست داشتین خوشحال میشم لایک کنید و برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. بعد ادویه‌ها که شامل زردچوبه و فلفل سیاه بود اضافه کردم و یه هم زدم تا عطر ادویه‌ها آزاد شه. همینطور که تا اینجای ویدیو رو دیدین این آش‌ها نه سبزی خاصی میخوان نه ادویه‌های خاصی. ولی باور کنید از اون آش‌هاست که تا مدت‌ها مزه‌شون زیر زبون آدم میمونه. الان دیگه بلغور کامل پخته و لعاب انداخته. پیاز داغ رو اضافه کردم و یه هم زدم که داخل آش پخش بشه. 20 دقیقه زمان دادم تا آش جا بیفته. این آش‌ها در این حال که خیلی ساده بودن و مواد کمی داشتن ولی بی نهایت خوشمزه هستن. مطمئنم یک بار امتحان کنید میرن توی لیست آش‌هایی که خیلی دوست دارین. راستی تا یادم نرفته بهتون بگم این آش مال استان ایلام و خیلی هم ساده و خوشمزه است. برای سرو این آش ساده و فوق‌العاده خوشمزه ما از روغن حیوانی استفاده می کنیم که عطر بی‌نظیری داره. پیشنهاد می کنم حتما امتحان کنید و نظرتون رو برام کامنت کنید. مرسی که با من همراه بودین. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوش‌طعم.